جمهوری اسلامی بالاخره تصمیم گرفت با دست خودش رو سرنگون بکنه. این رژیم با بیش از 200 موشک بالستیک به اسرائیل حمله کرد و اسرائیل و شرکای بین‌المللی اون وعده انتقام سخت واقعی رو دادند. من سروش مرادی هستم و امروز میخوام به این رویداد بزرگ از زوایای مختلف نگاه کنم. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود همیهنان عزیز. بعد از ترور حسن نصرالله رهبر حزب الله لبنان توسط اسرائیل، جمهوری اسلامی به منظور انتقامگیری از این حادثه حدود 200 موشک بالستیک رو به سمت اسرائیل شلیک کرد. این حمله موشکی که با هدف پاسخ به ترور نصرالله صورت گرفت، تنش‌های منطقه‌ای رو به طرز چشمگیری افزایش داده. در حالی که برخی از این موشک‌ها به خاک اسرائیل اصابت کردن، اسرائیل تا این لحظه واکنش نظامی مستقیمی نشون نداده. اما مقامات این کشور به شدت از اقدام ایران انتقاد کرده و اعلام کردند که جمهوری اسلامی مرتکب اشتباه بزرگی شده و پاسخ قاطعی در راه. این وضعیت نه تنها ایران و اسرائیل بلکه کل منطقه و جامعه جهانی رو در آستانه یک بحران جدی قرار داده. اقدام جمهوری اسلامی در شلیک موشک‌ها به اسرائیل واکنش‌های سیاسی و نظامی گسترده‌ای رو به دنبال داشت و خواهد داشت. در سطح داخلی فشارها بر رژیم جمهوری اسلامی به شدت افزایش پیدا کرده، چون که بسیاری از مردم ایران خسته از این وضعیت اقتصادی و فشارهای داخلی هستند. علاقه‌ای به وارد شدن به یک جنگ تمام عیار با اسرائیل رو ندارند. اسرائیل که یکی از قدرتمندترین ارتش‌های جهان رو در اختیار داره و از حمایت بین‌المللی گسترده‌ای به ویژه از سمت ایالات متحده برخورداره، آماده واکنشی بسیار سخت‌تره. این دو فاکتور نشون میدن که هر گونه اقدام نظامی از سمت جمهوری اسلامی میتونه به سرعت به ضرر این رژیم تموم بشه. همزمان اسرائیل تاکید کرده که حملات موشکی جمهوری اسلامی رو بی‌پاسخ نخواهد گذاشت و حمله به زیرساخت‌های حیاتی ایران به ویژه تأسیسات انرژی، نفتی و هسته‌ای بخشی از واکنش اسرائیل خواهد بود. این تهدیدها بسیار جدی هستند، چرا که حمله به تأسیسات حیاتی میتونه به تخریب زیرساخت‌های اقتصادی و انرژی کشور منجر بشه و به تبع اون نارضایتی‌های مردم در ایران رو تشدید بکنه. اسرائیل در بیانیه‌های خودش به صراحت اعلام کرده که این حمله موشکی اشتباه بزرگ جمهوری اسلامی بوده و ایران بهای سنگینی برای اون خواهد پرداخت. اما در این میان شاهزاده رضا پهلوی به عنوان اصلی ترین چهره مخالف جمهوری اسلامی هم وارد صحنه شده و نقش مهمی در رهبری جنبش ملی ایران علیه رژیم ایفا میکنه. ایشون در بیانیه‌ای تأکید کردند که این جنگ مردم ایران با اسرائیل نیست، بلکه جنگ علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی با اسرائیل. رضا شاه دوم در این بیانیه به وضوح مردم ایران رو از درگیر شدن در این جنگ بیهوده و خطرناک برحذر داشته و از اونا خواسته که خود رو از سیاست‌های خطرناک و جنگ طلبانه جمهوری اسلامی جدا بکنن. اعلیحضرت شاهزاده رضا پهلوی همچنین خطاب به نیروهای مسلح ایران اعلام کردند که این جنگ جمهوری اسلامی و جنگ مردم ایران نیست و از نیروهای نظامی ایران خواسته که به مردم بپیوندند و از جنگ با اسرائیل خودداری بکنند. این فراخوان به ویژه در شرایطی که فشارهای داخلی و بین‌المللی علیه جمهوری اسلامی به شدت افزایش پیدا کرده میتونه تأثیر تعیین کننده‌ای بر تحولات داخلی داشته باشه. این تحولات با یک حرکت نمادین هم از سمت مقامات اسرائیلی همراه شده. وزیر دیاسپورای اسرائیل اخیراً عکسی از خودش رو به همراه شاهزاده رضا پهلوی منتشر کرد و در توضیح این عکس نوشت: به امید خدا به زودی در تهران. این پیام که بلافاصله واکنش‌های گسترده‌ای روبرو شد، همراه با پیام‌های مشابهی از سوی دیگر مقامات اسرائیلی هم همراه بود که نشون دهنده یک حمایت آشکار از تغییرات در ایرانه. انتشار عکس وزیر دیاسپورای اسرائیل به همراه شاهزاده رضا پهلوی و پیام به امید خدا به زودی در تهران از جهات بسیاری قابل توجهه. این پیام نمادین میتونه نشان دهنده تمایل اسرائیل
به حمایت از تغییر رژیم در ایران و روابط نزدیک با یک دولت پسا جمهوری اسلامی باشه. از سمت دیگه چون این پیامی نشون دهنده پیشبینی اسرائیل از فروپاشی قریب الوقوع جمهوری اسلامی و ظهور یک دولت جدید که احتمالاً به دموکراسی و روابط دوستانه با اسرائیل گرایش خواهد داشت. این پیام‌ها علاوه بر تأثیر روانی که میتونن بر جامعه ایران بذارن، به ویژه برای نیروهای مسلح و نخبگان سیاسی ایران پیام مهمی رو مخابره میکنن. حمایت آشکارا از رضاشاه دوم و جنبش اپوزیسیون میتونه به عنوان نشانه ای از پایان حمایت بین‌المللی از جمهوری اسلامی و افزایش حمایت از تغییرات سیاسی در ایران تلقی بشه. نیروهای مسلح ایران که به شدت به مسائل داخل کشور وابسته هستند، حالا در برابر انتخابی سرنوشت ساز قرار گرفتند. یا از رژیم جمهوری اسلامی حمایت میکنن و وارد جنگ با اسرائیل میشن، یا به مردم میپیوندند و به یک تغییرات بزرگ در کشور کمک میکنند. حالا این وسط هم کشورهای اروپایی به سرعت نسبت به افزایش تنش‌ها واکنش نشون دادن. تمام کشورهای اروپایی از شهروندان خودشون خواستند که فوراً ایران رو ترک بکنن. این درخواست از طرف کشورهای اروپایی نشان دهنده نگرانی عمیق اونها از تشدید وضعیت و احتمال وقوع درگیری نظامی گسترده است. وقتی چنین اعلامیه‌هایی منتشر میشه، معمولاً به این معناست که شرایط امنیتی به شدت وخیمه و امکان وقوع جنگ یا تشدید بحران به طور جدی وجود داره. این درخواست‌ها میتونه به معنای احتمال بسیار بالای حمله اسرائیل به ایران و آغاز یک درگیری تمام عیار باشه. کشورهای اروپایی نمیخوان شهرونداشون در میان این تنش‌ها گرفتار بشن و ممکنه احساس کنن که امنیت اونها در ایران به سرعت در حال کاهشه. همچنین این تصمیم میتونه به عنوان بخشی از فشارهای دیپلماتیک بر جمهوری اسلامی هم تلقی بشه تا از ادامه سیاست‌های جنگ طلبانه خودش دست بکشه. خروج شهروندان خارجی میتونه به مردم ایران هم یک پیام روشنی رو مخابره بکنه که وضعیت کشور در آستانه یک بحران جدیه و مردم ایران باید برای تغییرات بزرگی در آینده آماده باشند. همچنین این وضعیت میتونه نیروهای داخلی رو هم تشویق بکنه تا با ارزیابی مجدد شرایط به سمت اعتراضات یا مقاومت علیه رژیم حرکت بکنن. در این شرایط بحرانی جمهوری اسلامی با یکی از بزرگترین چالش‌های خودش از زمان تأسیسش روبروه. فشارهای بین‌المللی به ویژه از سوی اسرائیل و ایالات متحده به شدت افزایش پیدا کرده و حالا رژیم تحت فشار اقتصادی و سیاسی قرار داره. انتشار پیام‌هایی از سمت مقامات اسرائیلی که از تغییر رژیم حمایت می‌کنند به وضوح نشون میده که جنبش اپوزیسیون ایران به ویژه شاهزاده رضا پهلوی از حمایت‌های بین‌المللی برخورداره. این وضعیت میتونه نارضایتی‌های مردم رو تقویت کرده و به یک جنبش اعتراضی گسترده منجر بشه. از سوی دیگه اگر نیروهای مسلح ایران به فراخوان شاهزاده رضا پهلوی پاسخ مثبت بدند و از جنگ با اسرائیل خودداری بکنن، جمهوری اسلامی در وضعیت بسیار دشواری قرار خواهد گرفت. بدون حمایت نظامی رژیم قادر به ادامه درگیری نخواهد بود و احتمال فروپاشی اون افزایش پیدا میکنه. این در حالیه که جنبش‌های اعتراضی داخلی هم در این شرایط میتونن به یک نیروی قوی برای تغییرات سیاسی تبدیل بشن. بحران کنونی و درگیری نظامی بین اسرائیل و جمهوری اسلامی فرصت و چالشی بزرگ برای مردم ایران به همراه داره. در حالی که جمهوری اسلامی با سیاست‌های خطرناک خودش کشور رو به آستانه جنگ و ویرانی کشونده، این وضعیت میتونه فرصتی تاریخی برای تغییرات بنیادین سیاسی در ایران هم باشه. پیام‌های حمایت‌آمیز مقامات اسرائیلی از شاهزاده رضا پهلوی نشون میده که امید و چشمانداز یک ایران پسا جمهوری اسلامی بسیار روشن هست. مردم ایران در این شرایط حساس باید با اتحاد و همبستگی از این فرصت استفاده بکنن تا با ایجاد یک جنبش ملی و هماهنگ زمینه سرنگونی جمهوری اسلامی رو فراهم بکنن. حمایت‌های بین‌المللی و منطقه‌ای از اپوزیسیون و چشمانداز تغییرات سیاسی میتونه به مردم ایران انگیزه بیشتری بده تا به سرنگونی رژیمی که سالها کشور رو در بحران و سرکوب نگه داشته امیدوار باشن.
اعزام اسکادران‌های هوایی امریکا و اعلام آمادگی فرانسه و انگلیس برای ارسال هواپیما به منطقه هم نشون دهنده این افزایش جدی تنش‌ها در خاورمیانه و آماده سازی کشورها برای مقابله با تهدیدات احتمالی از سمت جمهوری اسلامی هم هست. این اقدامات به ویژه بعد از شلیک 200 موشک بالستیک ایران به اسرائیل و تهدید به پاسخ قاطع اسرائیل اهمیت بیشتری پیدا کرده. این تحرکات نظامی پیام روشنی رو به جمهوری اسلامی ارسال می‌کنند. کشورهای غربی آمادند از اسرائیل در برابر هر گونه حمله یا واکنش نظامی جمهوری اسلامی حمایت بکنند. این تحرکات نظامی یعنی ارسال نیروها، هواپیما و تجهیزات نظامی امریکا و فرانسه و انگلیس به خاورمیانه و منطقه خلیج فارس معانی خاصی داره که یکیش میتونه پشتیبانی از اسرائیل و ایجاد بازدارندگی باشه. حضور نظامی گسترده امریکا و متحدانش در منطقه به منظور تقویت دفاع از اسرائیل و ایجاد بازدارندگی در برابر هر گونه حمله احتمالی از سمت جمهوری اسلامیه. این اسکادران‌ها شامل جنگنده‌های پیشرفته و قابلیت‌های دفاع موشکی هستند که توانایی مقابله با تهدیدات موشکی بالستیک جمهوری اسلامی رو دارند. حضور این نیروها به اسرائیل این امکان رو میده که از نظر نظامی برتری بیشتری در منطقه داشته باشه و در صورت لزوم بتونه با سرعت به حملات موشکی جمهوری اسلامی پاسخ بده. هدف اصلی این عملیات نظامی جلوگیری از گسترش درگیری و مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامیه. موضوع بعدی که در واقع معنی دیگه‌ای که این تحرکات نظامی امریکا و فرانسه و انگلیس در منطقه داره، فشار بین‌المللی بیشتر بر جمهوری اسلامیه. این تحرکات نه تنها به عنوان یک پاسخ نظامی به حملات موشکی ایران دیده میشه، بلکه بخشی از استراتژی گسترده‌تر غرب برای فشارهای دیپلماتیک و نظامی بر جمهوری اسلامیه. این تحرکات به وضوح پیام روشنی رو به جمهوری اسلامی ارسال میکنن که اگر به سیاست‌های نظامی خودت ادامه بدی با واکنش قاطع کشورهای غربی مواجه خواهی شد. افزایش حضور نیروهای نظامی غربی در منطقه همچنین میتونه به عنوان تلاشی برای جلوگیری از تشدید درگیری‌ها تلقی بشه. موضوع بعدی تهدید زیرساخت‌های حیاتی ایران هست. اسرائیل به وضوح تهدید کرده که حملات موشکی جمهوری اسلامی رو بی پاسخ نخواهد گذاشت و هدف قرار دادن زیرساخت‌های حیاتی ایران به ویژه تأسیسات هسته‌ای، نفتی و نیروهای برق بخشی از واکنش احتمالی اسرائیل و متحدانش خواهد بود. حضور نیروهای امریکایی و متحدان اروپایی در منطقه این امکان رو فراهم میکنه که این تهدیدها عملی بشن و در صورت وقوع و عملی شدن این تهدیدها آسیب‌های جدی به اقتصاد و زیرساخت‌های حیاتی ایران وارد بشه. حالا اقدام‌های احتمالی رژیم در واکنش به این تحولات چی میتونه باشه؟ در شرایط کنونی رژیم جمهوری اسلامی ممکنه به دنبال سرکوب بیشتر اعتراضات داخلی و اعمال تدابیر امنیتی شدیدتر باشه تا بتونه کنترل اوضاع رو حفظ بکنه. در چنین شرایطی احتمال قطع اینترنت، افزایش دستگیری‌های مخالفین و تقویت سرکوب سیاسی به شدت بالاست. اما از اونجایی که مردم ایران تجربه اعتراضات گسترده و مقاومت در برابر این گونه سرکوب‌ها رو دارن، احتمالاً در واکنش به اقدامات رژیم اعتراضات گسترده‌تری رو شکل خواهند داد. در این حال رژیم ممکنه به دنبال مذاکره با قدرت‌های خارجی برای کاهش تنش‌ها هم باشه، اما با توجه به روند انزوا و افزایش فشارهای بین‌المللی، گزینه‌های رژیم برای خروج از این بحران بسیار محدود به نظر میرسند. همونطور که شاهزاده رضا پهلوی در بیانیه‌های اخیر خودشون اشاره فرمودند، نیروهای مسلح ایران نقش بسیار مهم و تعیین کننده‌ای در آینده ایران خواهند داشت. اگر این نیروها به فراخوان شاهزاده و مردم ایران پاسخ مثبت بدن و از جنگ با اسرائیل خودداری بکنن، رژیم جمهوری اسلامی در موضع ضعف قرار خواهد گرفت و احتمال فروپاشی اون بیشتر خواهد شد. در مقابل اگر نیروهای مسلح به رژیم وفادار بمونند، احتمال تشدید درگیری‌ها و سرکوب‌های داخلی بیشتر خواهد شد. این وضعیت نشون میده که نیروهای مسلح ایران در نقطه حساسی از تاریخ کشور قرار دارند و تصمیمات اونها میتونه سرنوشت رژیم، ملت و ایران رو تعیین بکنه.
همونطور که فراخوان اعلیحضرت رضا شاه دوم به نیروهای مسلح برای پیوستن به مردم نشون میده، اتحاد بین مردم و ارتش میتونه به یک نیروی تغییر تبدیل بشه و به سرنگونی رژیم منجر بشه. مردم ایران امروز در یکی از حساس‌ترین دوره‌های تاریخ کشور قرار دارند. از یک سو بحران‌های اقتصادی و اجتماعی که سال‌هاست گریبانگیر کشور شدند، نارضایتی‌های گسترده رو در بین مردم ایجاد کردند و از سوی دیگه تشدید بحران‌های خارجی و احتمال درگیری نظامی با اسرائیل و دیگر قدرت‌های منطقه‌ای و جهانی وضعیت رو پیچیده‌تر کرده. در چنین شرایطی مردم ایران با دو گزینه اصلی روبرو هستند: یا با ادامه وضعیت کنونی و تحت فشارهای داخلی و خارجی زندگی کنند، یا از فرصت پیش اومده برای ایجاد تغییرات اساسی در کشور استفاده بکنند. این فرصت به ویژه با توجه به افزایش فشارهای بین‌المللی و حمایت‌های آشکار از اپوزیسیون به مردم ایران این امکان رو میده که از طریق اعتراضات، اعتصابات و نافرمانی‌های مدنی به سمت یک آینده جدید حرکت بکنند. جنبش‌های اعتراضی میتونن از حمایت بین‌المللی هم برخوردار بشن و به یک نیروی بزرگ و هماهنگ برای سرنگونی جمهوری اسلامی تبدیل بشن. این بحران امروز، درگیری نظامی و سیاسی بین اسرائیل و جمهوری اسلامی همراه با فشارهای بین‌المللی و خروج شهروندان خارجی از ایران، نشون دهنده وضعیت فوق‌العاده حساس کشوره. در این میان نقش مردم و نیروهای مسلح ایران بیش از هر زمان دیگه‌ای اهمیت پیدا کرده. اگر مردم و نیروهای مسلح با اتحاد و همبستگی به مقابله با رژیم بپردازند، میتونن به سرعت پایه‌های حکومت جمهوری اسلامی رو متزلزل کنند و تغییرات اساسی در کشور ایجاد کنند. همچنین حمایت‌های بین‌المللی از اپوزیسیون و پیام‌های آشکار مقامات اسرائیلی در حمایت از تغییرات سیاسی در ایران نشون میده که جامعه بین‌المللی آماده حمایت از یک ایران پس از جمهوری اسلامیه. مردم ایران حالا فرصت دارند تا با استفاده از این شرایط کشور را از بحران‌های داخلی و خارجی نجات بدن و به سمت یک آینده بهتر حرکت بکنند. این جنگ جمهوری اسلامیه و نه مردم ایران. با اتحاد و همبستگی مردم و نیروهای مسلح میتونند به یک نیروی تغییر تبدیل بشن و رژیمی رو که سالها به سرکوب و ویرانی کشور پرداخته رو برای همیشه سرنگون بکنند. پاینده ایران، جاوید شاه.